همین جو هم او داره ولی من چکیه بخورین دیگه. فقط میگی اینو از من طلب دارم. زالات تیمه. برو جشتنی. سلام علیکم. منده نباشین برو. بخیری. زنده باشین برو. سلامتی. گنجر اتیار هستیم. چی که پای اتیار هستی؟ فضل خدا زنده باشین. البته برو خنک میخورین. خاله خنک برو. من اینجا پیش گوسفنده خوب بودم خنک میخوردم بیامدم به هفته رو. خنک دیگه برو جو. گوسفنده شما نه؟ بله ها. یک چیزی میگم به شما. بله اگر اجازه شما باشه بفهمیدین؟ بله همین گوسفنده یک پریدن بکنم. بله چی پیلا شما گم شده؟ نه برو جو پیلا گم شده میان تا گوسفندار میپالم. این گوسفندار یک نگاه میکنم به خاطر که برو جو باشه که تو دوستان اختلاط کنم. بله برو جو ما که هستم از داغل پینترو. از این داغله. بله داغل پینتر. برو راره چه خوب کسی خونه داریم؟ نه برو جاره چه خونه دارم. یاره برو تو چی کرده بشه خیلی نه دمی که شما میگین داغل استتر رو خور میگردن خدا اینه که خاک به زبون شما هفت کسیا به دور باشه شما انا این اصابت میکنه میره رو به چشمه چیشم که میفهمی ارزش خیلی داره مال 2 تا گوسفند بالا چشم میدم پارسال می پیرال سال برار مرتکه که بیامدی برای چیش میگشت گردن بند باشه یک شطور با ما میداد گفتم چیشا خواهد دقل 1 کیلو بده 1 کنیس بده ما گفتم نه برار نمیشه من پیش کی بیامدم برو یک به نظر من که کمپیوترم داری بله یا برار میگو تا به می دیشب برار همین تا گاهی وقتی بغل ما اختلاط میکنم عقل کمال خیلی بود به چردی بر من تا دیشب جا شما خیلی باشن دیگه برار گل خور بگردم گوا ما گوشنه بود بدادیم من لکه به گوا خب امیت معلوم میشه تو از عقل کمال صفری کیف تو نکنه از کیف خود تامین زنده باشی شما چی میفهمی برار من میفهمم گپ زدن تو میفهمم استکی از یک جا تو گپ میزنی تو ما چی شاخو گپ میزنی زنده باشین سلامت چی شاستنه چیشام بدیمینیه بدیمیه چی تو تاک چی شد زنده باشین برو بگذاریم از گپ بله بفهمیدی بله سلام کاس داغل پینتره بله ما 3 شب پیشتر بررسی بودیم بله بررسی رفته بودیم بچه‌مون که خدا ناترس بیامده 25 تا گوسفند از سرا بدر کرده ببرده 25 تا لوکه بله برو ما 40 تا یا برو میگم من گفتم یک نگاهی بکنم بفهمیدی 25 تا بدر کرده ببرده انا برو جو 3 براره به می 3 شب و هر کدوم به یک گروه برات گوسفندا میپالیم بله که پیدا کنیم پیدا هم نمیشه برو جو آخر میادم اینجا گفتم باش یک نگاهی بکنم اجازه هست برو جو کی نگاه کنه برو این گوسفند یک نگاهی بکنم شاید تامینا باشه اینا برو اینا ما همه لوکا گنج خریدیم کی خریدی؟ 6 ماه میشه 6 ماه خب برو جو بازم یک پلیدن ایده قربون که خلاص نشد ایده قربون که خلاص شد بابا ما برفتم بخریدم خب سه برو یک پلیدن بازم میکنم اجازه باشه یک دین باز جو بله من پل مرا دست شما درد نکنه شما نیه برو اینجا نیه دیگه باشه نگاهی بکنم اگه 2 دینار بود جونن نمیاره به ما نمیده فیشه برن نجم گوسفنده حل سیکو برو جو بله برو جو اینو مال کجاه؟ اینا مادر من نسپیو مادر شما نه؟ بله یعنی مطمئنه که 6 ماه پیش خریده بود تیار تیرگم بله ها به خاطر که برو جو کمی هم رنگ هست گوسفندا ما خب برو رانه من از او غله یک بچگاه که بیاوردم عین او منه او هم استومت سرقیه؟ بیت سرقی عین او فوت فکی من نه برو جو گوسفندا از مانیه نه اینا مال چیزه یک چیز دیگه نگفتی مال کجا اینا مال گو چی نه چوغو کی بینی برو جو نبود برو نه برو جو اینا نیه اگه من بفهم برو یک چیزی بگن دیگه نمیشی نه بگو گوسفندا تو برو راله دیگه بخورم موضوع برتیر شده پخ شده گوشتای هم شد برو جو 3 شب میپاله
زنده باشی پوست خود پاک کن شکر برادرم بخیر بخیری سلامتی قربان شما سلامت باشین زنده باشین ببخشیم یک سوال داشتم از شما بفرمایید برو خبر ندارین که تایم این غلی شما کسمس گوسفند آورده باشه نه برو گوسفند نه آوردم مردم قلی ما بسته گوسفند دارم برو دارم آه. یعنی میگم کسمس گوسفند تازه آورده باشه میگه تا اگه خبر داشته باشین یعنی خبر ندارم برو چری چی بگیم برو جو خب بعضی چند قلب پایین‌تر رو همین 3 شب پیش ما بررسی رفته بودیم نفر بی آماده چون کی بوده 25 تا گوسفند از تسرا ببرده همین تا جمع بموندیم همین تا میگردیم یعنی غله نمونده که من نرفته باشم ولی پیدا نشد برو جو انیته منظور مزی بوده که یعنی میگفتون کسمسی تا گوسفند تازگی گوسفند خریده باشه تا این غله آورده باشه نه برو 25 تا گوسفند شما رو ببردم برو جو امید دوست ماهی بوده که چی بگیم در و در شده ما برو جو در و در چه کار کنیم برو جو با ما کی افتاد بررسی بریم خدا میدونه دیگه اینا پیدا بشی یا نشه 25 تا گوسفند ببرده خدا از ما با کار داشته که با پیشون سرا نرفته برو جو قبل دیگه 4 تا گو داریم که مال 8 لک روپیه قیمت از اونها اگه اونا رو ما چه کار میکنیم دارم که ببرد اگر نه بند باشه تا به 7 پشتی بسینه چه کار تو کنیم یک کار کلالا که به 100 کار بیار چه کار کنم تو که ایت معامله به تو دست داده و رخ داده و 25 تا گوسفند شما برو 25 تا تو برارم همی اربابا دیار به جریان بگذار اونا رو آگهی بده خبردار باشن شادی بری پیدا شده اینا به تو اطلاعی میدم بیتره راست میگی ارباب منطقه بازم بیتره برو جو ارباب این منطقه شما بلد نیست را اینو کجایه همالی لالا برم طبخچی خون من میامدم از سراخ بدر شد همال ارباب سی بجیلر من خود السلام علیک کردیم برفتن رو طبخچی خود کدی باغچه همی 4 قدم را بالاتر دست راست بله باغچه ارباب سی با ما بله خیلی بینی برو جو باشه باز اونو به جریان بگذارم خدا به خدا بلکه پیدا شه برو جو امید به خدا پیدا شه بگردیم بکن پیدا شه ای برو باشه امید السلام علیکم و علیکم بخیر جان شما جوره شکر زنده باشین سلامت باشین بگو جان اگه اشتباه نکنم همیته که آدرس شمار دادم ارباب صاحبیم صحیحه؟ بله چی خدمت کنم برو بسیار خوش شدم ارباب صاحب ارباب صاحب ما یک مشکل داشتم چی مشکل؟ باشه بیام شما رو به جریان بگذارم ما که هستم چند قلب پایین‌ترم بفهمیدیم ما یک 3 شب پیش بررسی خبر بودیم امیت یک معامله با ما رخ داد یک نفر دزد بوده بالاخره شب بیامده 25 تا گوسفند ازم تسرا بدر کرده تا محال امیت گمه 3 روز براد میپالیم همال ما چند دقیقه پیش اینجا بچه یک خورد خودی گپ میزدم امیت برای داستان اختلاط کردن گفت تک تو برو ارباب صاحب منطقه ما به جریان بگذار پناه با خدا بلکم پیدا شه حالا که گفتم کسمس ندیدیم تا این منطقه شما گوسفند بیاره یعنی چی بگم برو ما به این منطقه خو نفر نیه که 10 تا 15 تا 20 تا گوسفند داشته باشه اول خود ما 80 تا گوسفند دارم نه خدا چند روز میشه گوسفند شما گم شده 3 روز بس 3 روز هم که گوسفند در نمیفروشم برو بفهمیدی به اون منطقه خود خوب بگردیم ارباب منطقه خوب به جریان بگذاریم باید به خدای پیدا شه با که منطقه بفروشه سکون با که منطقه بفروشه 2 ولی 3 ولی رو برتر میفروشه کوکو که جایی میفروش که اصلا نمی گوسفند شما دیگه پیدا نشه پیار خوبه گردون بغلک کو بگن دیگه این مسئله یک گوسفند نبود 2 تا نبود این 25 تا گوسفند بوده 25 تا گوسفند نه منظور نبود ارباب صاحب منظور از اینه که کسمه از تای منطقه شما گوسفند خریده باشه آورده باشه ببینید 2 3 روزه
بدی دو سه روز کسی گوسفند نخیده کوکو. بفهمیدی پیار خوب با این منطقه ما دوز نداره. خیلی باشه. نفری نیه به این چهار اطراف به این منطقه خود من. نفری که 10 تا 20 گوسفند نداشته باشه. ارباب صاحب. بله. فکر دیگه نکنین. من نگفتم که این 200% از منطقه شما نه. یعنی گفتم شاید همین همسایه گوسفند بخریده باشم همین 2 روز شاید اون گوسفندا از ما بیده باشه. سیکو بچه جان ما تقریبا 15 سال میشه اینجا اربابم. من 15 سال منطقه خود من دوز ندیدم. بفهمیدی؟ بازم که گوسفند اول که به سروز نمیفروشم گوسفندایی که از شما بیده با که بفروشه 4-5 اولیسولی پایین‌تر میفروشه که اصلا دیگه رد گوسفندا خود دیگه نبینی بچه جان. بفهمیدی؟ خیلی باشه ارباب صاحب تشکر. بازم خوب شد ما به جریان بخشیم میشه جمعه خبر با تو راپور میده بچه جان. خیر بینی. خب کوکو جو شما که بررسی خبر بدین نفته که نبیری خود جمع نمیکرد اقل یک نفر هم خونی خودم دنبال خود نگاه میداشتیم اما همه لوکا جمع برفتیم بررسی رفت اینی تو شما رو تو بدبخت میشیم میبینی؟ کجا میدی گیلا؟ 25 تا گوسفند ندیدی رمزون؟ چرا 25 تا گوسفند در مرتکه گم شده. خود تو به 25 تا گوسفند هم اشتا مرتکه بیده گم شده. مرتکه بیده بچگاکی پتی ایت دور پتیای ایت مثل روی خلم ایت دخته بود. کورتی هم به بری بود ایت مثل پست خرگوش نیه پست چیز پست گرگ. بچگاه بیامد گفت اکبر ما برفتیم بررسی ما چون بررسی کی بیده بررسی به خیالم بررسی شیو بی بیده به خیالم گفت برفتیم من چه شده یک بار بیامد 25 تا گوسفند بیری کده اصلا برده 3 روز میشون 4 روز میشون 4 روز انا گفت بلکه گوسفندا ما دونه بپلید حتی میش خیلی کلم سیکا ما گفتم نیه اینجا نیه قال گوسفندا چی کردی؟ کی؟ گوسفندا دوری دیو نی تو برو گوسفندا به جلو گوسفندا برو خب نمیشه ببینم تو به کجا میری؟ گفتم میته بگردم میشه بپلم او مرتکه ریاله کردی به پیش گوسفندا خود تو گوسفندا نیه مرتکه برم سر تو فیلم بازی میکنن خاک به سر تو شطور ری میکنه برات گوسفندا 25 تا گوسفند به جلو خو میکنه میبره نه رمضان ایت مرتکه برم تو دیو دیدم تو میل لگ کرده یا که دیگه از او بربا میای او طور به گب میگیره گوسفندار میبره یا طور بعد نخود سیاره میکنم جلوشو که برین تو به مردم چی کردی خاطر گفتم دل به بوش خید گناه داره دل تو به جوانی خود تو میسوزه که حیف شدی چاله هست گناه برو تو خبرنگاری مادر گفتم بیاین که برین که دیر میشه. ما بیزارم از رفتن بیزار خبرداری یا نداری؟ چرا لالا؟ همالی ما به تقله بودم نفر بیچاره برات گوسفندا خو میگش گفت ما براتون به عروسی رفتیم 25 تا گوسفند بربدار کردم از سرام آوردم ما با کجا میرم ما بیزارم از این گوشتا لنده که اینا با ما پخته کنن مجبوریم از ما یکی به سرا بستکیم 25 تا گوسفند لالا اقلی ما بوده لالا نه سرگی تام به گپ زدن خونه اقلی ما با کجا بود من نمیفهمم کدو غلبه بیچاره سرگردون برات گوسفندا خو میگش میگو گوسفندا کو بربدار کردم آوردم به می وقت حال تو سکو دار بدار شد مسلمان خلالا خوال گوسفنده از گم شده اتفاقی بوده بافتاده دگالی به گوسفندا ما چی کار دارم میان گوسفندا ما را میجونن خو حال ما خبر کردن خو ما میریم دیگه تو یک گپا میزنی که چی بگو ما برم اونجا بستم که بیان گاو گوسفندا ما را بدار کنم ببرن ما یا رو خور از آدم بیشتر شیشتو و چه کار میکن لالا شما میستین که ما با سلام میستکو میستکن شما میریم اختیار خود داری خب باش من میرم به ننه میگم ما میریم لالا ما نمیرم حالا اگه ننه نره چه کار میشه خو خبر کردم هرگز خبر نمیکردم نمیرم اختیار خود داریم لالا ما برم یک لقمه نون رو اختیار میکنم تو بیام سکونو گاو گوسفند رو بدار کنم برات کی بگردم مثل از مسلمان با قلم بگردم برار ما بیام آدم میگه بریم به میمونی بابا من بیزارم از میمونی انا می مسلمان برا به می عروسی آیا می یک قوری نون 500 روپیه بیشتر ارزش داره 25 تا گوسفند دونه 10,000 حساب کن 2.5 لک روپیه انگار که بالا یک قوری نونی مسلمان داد تو به من میگی وقتی بیا که بریم من بیزارم از میمونی